سرخط مهمترین خبرها: اخراج 9 مهاجر افغانستانی از تاجیکستان. نزدیکانشان ادعا دارند که بعضی آنها کارت گریزگی داشتند. عبدالرازق نخستین جایزه‌اش را در هندوستان به دست آورد. و طالبان ساکنان ملکی پنجشیر را دستگیر و تحقیر کردند. درود بیننده عزیز، خوش آمدید به برنامه نوید بامدادی. امروز 25 اوگوست است. طبق اطلاع دریافتی رادیوی آزادی، 9 شهروند افغانستان از تاجیکستان رانده شدند. مقامات به طور رسمی قضیه را شرح نمی‌دهند. 3 منبع از یکدیگر جدای رادیوی آزادی در نهادهای کار با گریزگان خبر اخراج مهاجران افغان را تصدیق کردند. پیوندان بعضی از مهاجران افغان ادعا دارند که آنها کارت گریزگی سازمان ملل را داشتند. یک منبع باوربخش رادیوی آزادی روز 24 اوگوست به شرط ذکر نشدن نامش گفت اخراج مهاجران افغانستانی از 19 اوگوست آغاز شد. به گفته همصحبت ما، گریزگان را مقامات امنیتی به مرز برده از آنجا به افغانستان اخراج کردند. طبق اطلاع 2 منبع رادیوی آزادی، دوام یک هفته اخیر 9 شهروند افغانستان از تاجیکستان اخراج کرده شدند. منابع آزادی گفتند شمار مهاجران اخراج شده افغان می تواند از این بیشتر باشد. مسئولان کمیسریت عالی سازمان ملل در امور گریزگان در تاجیکستان گفتند از مسئله خبر دارند و به زودی در این باره اطلاعیه پخش میکنند. مقامات تا حال شرح ندادند که سبب اخراج مهاجران افغان چیست. در دفتر مطبوعاتی وزارت کارهای داخلی گفتند از آغاز سال نسبت 32 شهروند افغانستان برای ویران کردن قاعده بود و باش سند ترتیب دادند. خبر اخراج گروه از مهاجران افغان دیگر پناهندگان را نگران کرده است. چندی از گریزه های افغان در فیسبوک نوشتند از ترس اخراج نشدن از خانه بیرون نمی شوند. تاجیکستان میزبان 10,000 پناهنده افغانستانی است. آوازخوان و بلاگر تاجیک عبدالرازق نخستین جایزه جهانیش را در هندوستان به دست آورد. جایزه مید دی ایندیا اینفلوئنس اوارد برای شخصیت تاثیرگذاری سال 2022 اول این ماه در شهر مومبای هندوستان به عبدالرازق داده شده است. این جایزه اساساً به هنرمندان و آوازخوانان داده می شود. این آوازخوان تاجیک در مراسم جایزه سپاری گفته است این اولین جایزه او می باشد و برای دستگیری از مخلصانش منتدار است. من آمادم که باز بیشتر زحمت کشم و تاریخ ایجاد کنم، گفته است عبدالرازق. عبدالرازق 19 ساله بلاگر معروف تاجیک در اینستاگرام است. شماره ابونتیان او در این شبکه به بیش از 2 میلیون نفر رسیده است. با عبدالرازق زمان توجه کردند که در کوچه و بازارهای زادگاهش با سوز و گداز ترانه میخواند. او با یاری رپسرای تاجیک بران از پنجکن به پایتخت آمد و به صحنه‌های کلان تاجیکستان و بیرون از آن راه یافت. او سال گذشته از بران جدا شد و حالا در شهر دبی کار میکند. ساکنان ولایت ختلان از بالاروی نرخ پالایزی ها شکایت دارند. آنها میگویند تربوز و خربوزه را 1 برابر قیمت‌تر از سال گذشته میخرند. کشاورزان گفتند سال روان خراجات آنها نیز زیاد شد و اگر محصولات را ارزان فروشند کارشان به ضرر می شود. گزارش همکار ما محمود جان رحمتزاده در همین باره است. ساکنان ختلان از بالا رفتن نرخ میوه و سبزوات در بازارهای این ولایت شکایت میکنند. نرخ پالایزی های مثل خربوزه و تربوز که سال گذشته از 3 سومانی تا 15 سومانی ارزش داشت، حالا از 20 تا 60 سومانی بالا رفته است. بعضی از ساکنان میگویند که استعمال این پالایزی ها را در خانه هایشان کاهش داده اند. تربوز و خربوزه نخوردم. اگه من خودم از جهت بیماری قند دارم، خربوزه نمیخورم، تربوز میخورم کم کم. لیکن تربوز این سال کم بود. نخوردیم. حوزی هست قیمت چی بگم؟ خودم پنسیونر کیم که نمیشه. خریداران میگویند که مقامات نرخ محصولات کشاورزی را نظارت نمیکنند و تاجران از این استفاده میبرند. همه گفتم بیچاره خلق کارها دارد و بازار ده دهن آمادگی نرخش های پتالوگ میگن. اساسا بازار باید باشد ای دهقان. هم دهقان خودش هم محصولاتش برآورده با آورده بازار ما بفروشه. این خوجگی دهقانی در ناحیه جلالالدین بلخی است که چینک دویم خربوزه را جمع آوری میکند. حاصل را صاحبکاران به بازارهای شهر دوشنبه میبرند.
деҳқони мо ҳамон нархи ҳамон 5 сум 4 сум 6 сум тарбузи харбузаш аз саҳро ҳамонро метавонад. деҳқони ма аз сари пиёза олура 2 сум додаги, пиёза 2.5 сум додаги. ягон чи дар бозор деҳқоне ки кедман задаги уро ба маҳсулот тайёр кардаги чи нест. кишоварзони хатлонӣ сабаби боло рафтани нархи маҳсулоташонро дар гарон будани сӯзишворӣ барои коркарди замин ва нерӯҳои минералӣ ки заминро ҳосилхез мекунад рад медиҳанд. мушкиле ки мақомот дар ҷануби тоҷикистон тасдиқ мекунанд, вале барои рафъи ин муаммо феълан ҳеҷ барнома надоранд. روسیه آمادگی جنگی پایگاه‌های نظامی‌اش را در تاجیکستان و قرقیزستان بالا می‌برد. در این باره سرگئی شویگو وزیر مدافع روسیه در صحبت با رسانه‌های آن کشور خبر داد از جانب خود آمادگی جنگی پایگاه‌های نظامی را در تاجیکستان و قرقیزستان برای احتمال وضع بحرانی بالا می‌بریم، گفت شویگو. وی علاوه کرد که وضع افغانستان که آنجا سازمان‌های بین الخلقی تروریستی امثال دولت اسلامی و القاعده فعال شدند برای آسیای مرکزی تهدید جدی به حساب می‌رود. شویگو گفت مسکو همه تلاش‌های بین الخلقی را برای تنظیم وضع در افغانستان جانبداری و برای تأمین امنیت منطقه آسیای مرکزی چاره‌جویی می‌کند. برخی ویدیوهای تازه نشر شده نشان می‌دهد که طالبان ساکنان ملکی را در دره پنجشیر با اتهام داشتن سلاح بازداشت کردند. در یکی از این ویدیوهای نشر شده نیروهای طالب اسیران را تحقیر و مسخره می‌کنند. در این ویدیو دیده می‌شود که طالبان چند ساکن ملکی را به اسارت گرفته دستان آنها را بستند و می‌خواهند آنها را به مکان دیگر انتقال دهند. به نظر می‌رسد که این ویدیوها توسط یکی از افراد مسلح طالبان گرفته شده است. در این نوارها ادعا شده است که این افراد با جرم داشتن سلاح غیرقانونی بازداشت شدند، اما مهمترین بحث رفتار تحقیرآمیز طالبان با ساکنان ملکی است. عملکرد طالبان در حالی است که روزهای اخیر جنگ‌ها میان نیروهای جبهه مقاومت ملی و طالبان در پنجشیر زیاد شده است. اخیراً رهبری طالبان برای پنجشیر مسئولان نوین نظامی تعیین کرد. نیروهای جبهه مقاومت ملی با رهبری احمد مسعود 1 سال است که با طالبان می جنگند. بخش یک روزی تاریخ را همکارم خیرامان بقازاده تقدیمتان می کند که مهمترین تحولات تاریخی در روز 25 آگوست را فرا می گیرد. 25 августи соли 2010 дар як даъваташ президенти эмомалӣ раҳмон аз майли донишомӯзони тоҷик ба афкору равияҳои ба гуфтаи ӯ хатарноки динӣ изҳори нигаронӣ кард ва хостори бозгашти онҳо аз хориҷа шуд. бинобар барномаи вижеи бозгардони донишҷӯён аз муассисаҳои исломии кишварҳои осиёву ховаримиёна ки чанд сол идома кард, тақрибан 6000 нафар ба тоҷикистон баргашт. аксари онҳо баъдан бо бекориву бемактабӣ рӯбарӯ шуданд. 25 августи соли 2015 ду арӯси як хонадон дар қубодиён барои куштори ваҳшиёнаву бемисли хушдомани худ ба 22 ва 21 соли зиндон маҳкум шуданд. қатлу сӯхтори ҷасад ва ним сол пинҳон доштани ин ҳодиса ҳамчун ваҳшонияти беназир арзёбӣ шуд. арӯсҳои маҳкумшуда хушдомани худро дар азиятҳои равониву хушунати хонаводагӣ айбдор карданд. 25 августи соли 2018 ҳукумати тоҷикистон қарор кард ки баландии санги мазор набояд аз 1 метр ва бараш аз 50 сантиметр бештар бошад. бархе ин дастурро барои пешгирӣ аз талоши худнамоии соҳибони маит дар гӯристонҳо муҳим донистанд. бархе дигар гуфтанд ин талоши дигаре барои пешгирӣ аз густариши фаъолиятҳои динии мардум аст. гуфта мешуд баҳс аз талоши бунёди мақбара барои як олими дин оғоз ёфтааст. ҳамчунин сарватманде дар қабристон дахмаи хонаводагӣ сохтааст. قرب روبل روسی شبانه روز گذشته در تاجیکستان کم پایان رفته، ارزش دلار آمریکایی بی تغییر بود. صبح امروز در بانک‌های تجارتی تاجیکستان 1000 روبل روسی به 166 سومانی برابر است. 100 دلار آمریکایی باشد تا 1013 سومانی عوض می شود. قرب رسمی بانک ملی تاجیکستان برای امروز 25 آگوست چنین است.
بیننده عزیز به پایان برنامه نوید بامدادی رسیدیم. برنامه بعدی ما 2 ساعت بعد تقدیم شما می شود. منتظر نظر و پیشنهادهای شما هستیم.